همین بنده خدا هست که سید روح الله کی هست. این آره. خیلی از طرف شما خیلی صحبت میکنه، انگار که از طرف شما کدام چیزی، کدام برایشان کدام کردیت داده باشین یا چه رقم. فقط همین خواستم بر ما به وضوح نه او موضوع واضح هیچ بسازین چیزی استاد نبود. بزرگوار. هیچ چیز با ما اینجا همکاری نداشت. یک بار شفیع عیار، خب بله. او مرا گفته بود که بیا با من مناظره کن، از باب اون که شفیع عیار خیلی بی سواده. خب منم که یک دقیقاً حریف، دقیقاً. آره، او که هیچ فارسی خواندن بلد نیست، منم گفتم یک کسی مانند خود او خب یک بله بی سواد دیگر هم مانند اون نمونهش بدم، گفتم با این بیا به راهول الله مناظره بکن. آره. بله. خب خدا رو از شکر. باب همین این که او همین را، استاد. از باب بله. این که او را، او یک آدمی که هیچی نداره شفیع عیار. بله دقیقاً نه. دقیقاً. آره نه سواد داره، نه میتونه کتاب بخونه، هیچی. آره من از این دقیقاً. بابت گفته بود این ظاهرا فکر کرده که این نماینده منه. این نه بابا، این نماینده من نیست، این بنده خدا بله. هیچی هم چون نیست.